سلام. محسن هستم، مووی دیلر و هیچ موقع فکر نمی کردم که چنین حرفایی رو باید بزنم، تو چنین موقعیتی باید باشم. خوشحالم از اینی که برگشتم، خوشحالم از اینی که دارم ویدیو درست میکنم، دارم سعی میکنم برگردم به همون روال. دوران سختی رو داشتیم هممون، تک تکمون، چه اونایی که داخل ایران هستن چه اونایی که خارجن. 12 روز عجیب و غریب رو داشتیم، پر از خبر بد، پر از پریشونی، پر از ناراحتی، پر از گریه و غم و غصه. برای هممون بوده، برای تک تکمون بوده. خوشحالم از اینی که حداقل الان همه چی آرومه و یک کمی برگشتیم به روزگار متعادلمون. از لحاظ جسمی شاید خوب باشیم ولی از لحاظ روحی قطعا خوب نیستیم. امیدوارم بهتر شیم، به هم کمک کنیم، یه جورایی حال همو بهتر کنیم. روزای عجیب غریبی بود. اینی که بعدن چی میشه و بعدن دوباره چنین اتفاقایی میفته تو زندگیمون، چنین روزایی میبینیم، راستش نمیدونم، اصلا نمیخوام بهش فکر کنم. فقط اینی که امیدوارم که همیشه سلامت باشید. این خانواده‌ای که درست شده اینجا، تک تکتون، همه کسایی که ویدیوها رو میبینن، منو سابسکرایب کردن، کامنت برام میذارن، همتون دلم برای همتون تنگ شده. امیدوارم که این خانواده همیشه پابرجا باشه، دور هم باشیم، کامنت بذارید، جواب کامنتتون رو بدم، ویدیو درست کنم، ببینید، لذت ببرید، فیلماشو ببینید، حالتون بهتر بشه از اون چیزی که هست. و من مطمئنم حق تک تک ما اینه که بهتر از این زندگی کنیم. قربون تک تکتون، بریم شروع کنیم. خب خوش اومدید. پر انرژی و دست پر اومدم. توی این یک ماهی که نبودم فیلم زیاد اکران شده، فیلم زیاد برای دانلود اومده. توی این اولین ویدیو بعد از این وقفه یک ماهه بهتون 10 تا فیلم معرفی میکنم که حالتون رو توی این تابستون خوب کنه. فیلمایی که حدوداً توی این 1-2 ماه اخیر اومده، همشون هم برای دانلود هستن. اول از همه، قبل از اینکه لیست 10 تایی رو شروع کنم، 2 تا فیلم توی کانال معرفی کرده بودیم. فیلم تاندربولتس و فیلم بالرینا که لینکاشو این بالا میذارم، توی دیسکریپشن هم هست. راجع به این 2 تا فیلم صحبت کرده بودیم. این 2 تا فیلم توی این لیست 10 تایی نمیارمشون برای اینکه جداگونه صحبت شده بود، ولی الان برای دانلود هستن و میتونید ببینید و خیلی خیلی خوشحال میشم که نظرتون رو راجع به اون 2 تا فیلم حتما بگید. پس بریم سراغ 10 تا فیلم اصلی. با فیلم شماره 10 شروع میکنیم. فیلم The Amateur به کارگردانی جیمز هاوس. تصور کن یه آدم معمولی، یه کارمند بی سر و صدا تو سازمان اطلاعات امریکا یه دفعه ورق براش برمیگرده. نه به خاطر پرونده هاش، نه به خاطر مأموریت هایی که دیده، بلکه چون عشقش، همسرش بیگناه توی حمله تروریستی کشته میشه. سازمانم بهش میگه که یه چیزی هست که ما نمیتونیم پیگیری کنیم درست حسابی این قضیه رو. ولی اون این حرفا تو کتش نمیره. این آدم تو سازمان سیا کار کرده، کارای کامپیوتری هم انجام میداده، به قول معروف پشت میز نشین بوده، ولی وقتی همسرش میمیره چیزی دیگه واسه از دست دادن نداره. و آدمی که چیزی واسه از دست دادن نداشته باشه خیلی خطرناک میشه. بازی رمی مالک خیلی خوبه، لارنس فیشبرن خوبی هم تو فیلم داره، اکشنش هم به اندازه است، سرتونم گرم میکنه. حتما ببینیدش تا بریم سراغ فیلم بعدی. Okay, run. فیلم شماره 9 دیپ کاور، پنهانکاری عمیق، به کارگردانی تام کینگزلی. یه دونه فیلم اکشن جاسوسی کمدی بریتانیایی که توش اورلاندو بلوم بازی میکنه و خانم بریس دالاس هاوارد. این خانم هاوارد توی فیلم نقش زنی رو بازی میکنه که کلاس بازیگری داره. 2 نفر خیلی اتفاقی میان توی این کلاس ثبت نام کنن، ولی این ثبت نام همانا و خیلی اتفاقی پاشون توی مسئله جاسوسی باز میشه. اینا باید برن و کلی اتفاق میفته، اتفاقای خنده‌دار
همراه با اکشن و همراه با کلی مسئله باحال و فان. از اون فیلم هاست که سرتون رو قطعا گرم میکنه. بشینید پاپ کورن تو دستتون، نگاه کنید، بخندید، لذتشو ببرید. فیلم شماره 8 Old Guard، نگهبانان قدیمی، شماره 2 با بازی شارلی استرون و این بار خانم اوما تورمن هم به عنوان بدمن ماجرا، بدومن ماجرا وارد می شود. قسمت اول یه جور فیلم ابرقهرمانی متفاوت بود درباره گروهی از جاودانه ها که قرن هاست دارن دنیا رو نجات میدن، ولی هیچ کس نمیدونه اونا ابرقهرمان نیستن. اونا خیلی خستن، زخم خوردن، ولی هنوز دارن میجنگن. تو پایان قسمت اول شخصیت شارلی استرون کاری کرد که میرا بشه، بمیره، پیر شه و بمیره. و توی این قسمت باید با این قضیه دست و پنجه نرم کنه و این بار خانم اوما تورمن نازنین وارد می شود. میتونید تقابل این دوتا زن رو توی یه اکشن جذاب ببینید. فکر کنید شارلی استرونی که فیلم اتمیک بلاند رو بازی کرده و خانم اوما تورمن عروس فیلم کیل بیل. چه شود؟ فیلم اکشنیه، مال تابستون، برای لذت بردن. بریم فیلم بعدی. فیلم شماره 7 اکاونتنت، حسابدار شماره 2 با بازی بن افلک، جان برنتال، به کارگردانی گوین اوکانر. این آقای اوکانر همون کسیه که فیلم واریور با بازی تام هاردی رو ساخته. فیلم شماره 1 این مجموعه هم ساخته. توی قسمت دوم کاراکتر بن افلک دوباره وارد بازی خطرناک میشه. این بار دایره ماجرا گسترده تره و ما با عمق بیشتری از زندگی دو برادر طرف هستیم. جان برنتال هم برگشته و این رابطه برادرانه که تو قسمت قبلی فقط بهش اشاره شده بود حالا میشه محور اصلی. بعد از سال 2016 خیلی منتظر بودن این فیلم قسمت دومش ساخته شه. شخصیت و کاراکتری که بن افلک توی اون فیلم نشون داد برای خیلی جالب بود. یه آدمی که درگیر بیماری اوتیسمه، عجیب غریب ریاضی حل میکنه، یه آدمیه که یه جورایی مغز متفکره و در کنار اون یه قاتل بیرحمه. جالب شده بود. الان همه اون اتفاقای توی قسمت 1 بزرگتر و اکشن فوق‌العاده بیشتری رو داریم. رابطه‌اش با برادرش هم توی فیلم خیلی باحاله. کلاً دوتا به هم میان. این بازیگر، این شیمی که بین این دوتا هست توی فیلم جالب از آب در اومده. این فیلم و فیلمایی که معرفی کردم و فیلمایی که در آینده معرفی میکنم یادتون نره نظر بدید. کدومش رو بیشتر دوست دارید؟ کدومش باحال‌تر بود؟ کدومش بیشتر سرتون رو گرم کرد؟ بریم برای فیلم بعدی. فیلم ششم یه لایو اکشنه به نام لیلو و استیچ به کارگردانی دین فلیشر کمپ. همه چیز از یه جزیره گرم هوایی شروع میشه. یه دختر کوچولوی کله شق به اسم لیلو که با خواهر بزرگترش زندگی میکنه یه روز یه موجود فضایی خرابکار به اسم استیچ رو پیدا میکنه. کجا؟ وسط زندگیشون. اونم نه به شکل یه هیولای فضایی بلکه به شکل یک سگ پشمالوی شیطون. این فیلم فقط اکشن و دنبال هم دویدن نیست. راجع به خانواده است. راجع به اینی که یه شخصی شاید با شما غریبه باشه ولی چقدر میتونه به شما نزدیک بشه، مثل خانواده بشه. خیلی خیلی از دیدن این فیلم لذت میبرید. اگر بچه کوچیک نزدیکتون دارید حتما این فیلم رو بهش نشون بدید. خیلی بهتون خوش میگذره. تو این روزهای گرم تابستون فوق العاده میچسبه. یه سورپرایز هم دارم. 3 تا فیلم آخر رو از دست ندید. چرا؟ بهتون میگم. فیلم شماره 5 The Heads of State، سران دولت، ادریس البا، جان سینا، بدشانس‌ترین رئیس جمهورهای دنیا. فیلم به کارگردانی ایلیا نایشولره و محصول آمازون. برای تابستون اومده که حالتون رو خوب کنه. اومده که با فیلم خوش بگذرونید. حالا داستان چیه؟ کوتاه و مختصر بهتون میگم. 2 تا رئیس جمهور که سر یه دیدار دیپلماتیک میرن یه کشور بی‌نام یه دفعه کودتا میشه. همه چی به هم میریزه و این دوتا بدون گارد محافظ باید جون خودشون و احتمالاً دنیا رو نجات بدن. هر چی داریم از طنز اختلاف فرهنگی بین دو آدم، از سیاست و غرور شخصی گرفته تا ناتوانیشون تو جنگیدن واقعی، همه چی اینجا هست. این آقای کارگردان فیلم نوبادی رو ساخته بود. هیچکس.
اگر کسایی که این فیلمو دیدن میدونن که بلد اکشن بسازه. این فیلم برای وقتیه که مغزتو نمیخوای درگیر کنی، فقط میخوای بخندی، هیجان ببینی و تهش بگی اوکی این دوتا اگه رئیس جمهور بودن شاید دنیا یه ذره بهتر بود. فیلم در کنار طنزش، اون اختلافای طبقاتی که بین همدیگه دارن، انگلیسی‌ها چجوریان، امریکایی‌ها چجوریان، اکشن جذاب و باحال و خشنی داره. جان سینا و ادریس آلبا خیلی کاراکتراشون جالب از آب در اومده. دوباره میگم این فیلم‌ها برای لذت بردن یه تابستون باحاله. حال کنید، حال کنید، حال کنید. I won't let anything happen to you. فیلم شماره 4 اکو ولی، دره اکو، به کارگردانی مایکل پیرس. اول از همه بهتون بگم این آقای مایکل پیرس یه فیلم خیلی جالب و جذاب داره که حتما توی این کانال میرم سراغش، توی لیستام هستش، به نام بیست، هیولا. راجبش صحبت نمی کنم به وقتش. این فیلم اکو ولی دو تا بازیگر خیلی خوب داره، خانم جولین مور و خانمی که الان عجیب غریب معروف شده و اسمش سر زبونا افتاده و صابونشو میفروشن، خانم سیدنی سوینی. فکر کنم دیگه بعد همه تعریفامو راجع به این فیلم الان قطع کنم. میدونم که میرید فیلمو میبینید، ولی یه خورده دیگه از فیلم تعریف میکنم، یه خلاصه داستان کوتاه هم بهتون میگم و میریم سراغ اون سه تا فیلم اصلی. ماجرای فیلم توی مزرعه اسبداری توی پنسیلوانیای خلوت میگذره، جایی که شخصیت جولین مور یه زن تنها و سختگیر توی آرامش و انزوا با اسباش کار میکنه، تا اینکه دخترش با بازی سیدنی سوینی بعد از یه ماجرای خیلی مرموز و خطرناک ناگهان آشفته میاد در خونه رو میزنه. در خونه زدن همانا زندگی مادر بوم میترکه. همانا بشینید ببینید یه فیلم تریلر جذاب با پایان جذابتر، قطعا سرگرم کننده است. بازی جولین مور مثل همیشه خیلی خوبه. بازی سیدنی سوینی با اینکه نقش مکمله کامله، کافیه، داره سعی خودشو میکنه که پله پله بیاد بالاتر. این آقای مایکل پیرس هم بهش امیدوارم که تو پروژه‌های بعدی هم همینجوری خوب بره جلو. نمیگم فیلمیه که مشکلات نداره یا کمبودایی نداره، چرا قطعا داره، ولی سرتو گرم میکنه، ولی ارزش یک بار دیدن رو حتما داره. و اما سه تا فیلم آخر. چند وقت پیش یه ویدیو ساخته بودیم به عنوان 10 فیلم ترسناکی که توی سال 2025 میاد و ما منتظرشیم. این سه تا فیلم دقیقاً توی اون لیست بودن. ویدیوشو این بالا میذارم و الان موجودن برای دانلود شدن. اولیش یه فیلم نروژیه به نام Ugly Stepsisters، خواهرخوانده های زشت، به کارگردانی امیلی بلیچفیلد. اینجا ما با داستان سیندرلایی طرفیم. شاید پیش خودت بگی که بابا دیگه همه مدل داستان راجع به سیندرلا دیدیم، فیلم و کارتون و انیمیشن و همه چی، ولی سخت‌تر اشتباهی. اینجا یه بادی هارر قراره ببینی از داستان سیندرلا، و اینکه داستان این دفعه راجع به خود سیندرلا نیست، راجع به اون دوتا خواهریه که به سیندرلا حسودیشون میشد. این بار خبری از پرنس خوشگل و کفش بلورین نیست، تمرکز کامل رفته روی اون دوتا خواهر ناتنی معروف، همونایی که همیشه به عنوان زشت و حسود میشناختیمشون. ولی اینجا نه تنها ظاهرشون فرق کرده، بلکه یه بیماری عجیبی دارن که بدنشون رو داره تغییر میده و اینجاست که وارد یه بادی هارر جالب و جذاب میشه. یه اتفاق خیلی باحال توی فیلم افتاده اینه که نمیتونی حدس بزنی. با اینکه داستان سیندرلا رو میدونی، نمیتونی حدس بزنی که سکانس بعد چه اتفاقی میفته. از صحنه‌های خشن فیلم نگم که واقعا 3-4 تا سکانس خیلی خیلی عجیب داره. بعد از فیلم سابستنس پارسال که یه زن اون فیلمو ساخته بود، دوباره یه خانم اومده و اینجا دست مریزاد. چیز بیشتری راجع به فیلم نمیگم. قطعاً جزو بهترین فیلماییه که توی 6 ماه اول سال اومده. شاید توی بهترینای کل سال منم قرار بگیره. خیلی خیلی سورپرایز شدم. امیدوارم که شما از فیلم خوشتون بیاد. بریم سراغ فیلم شماره 2. فیلم شماره 2 Bring Her Back، اونو برگردون، به کارگردانی برادران فیلیپو. این دوتا برادر 2 سال پیش یه فیلمی داشتن به نام Talk to Me، با هم حرف بزن. اگه یادتون باشه یه پوستر داشت که
عکس دست روش بود و اون اتفاقاتی که وقتی دستو میگرفتی و میدیدی. برای من فیلم جالبی بود. داستان اورجینال و باحالی داشت. اینجا هم برگشتن بعد از 2 سال دوباره با یه داستان ترسناک اورجینال خیلی باحال با بازی عالی سالی هاوکینز. این زن فوق‌العاده است. توی فیلم شیپ آف واتر یادتون. فیلم داستان ساده‌ای داره. یه خواهر برادر ناتنی بعد از مرگ پدرشون مجبور میشن به خونه‌ای برن که کسی سرپرستشون رو قبول کنه. ولی اون کسی که سرپرستشونه همچین آدم معمولی نیستش و اتفاقا یکی بعد از دیگری میفته. اگر دلنازک هستید، اگر نمیتونید یه سری صحنه‌ها رو تحمل کنید، 2 الی 3 تا سکانس توی این فیلم هست واقعا دیدنش سخته. واقعا برای منی که خودم عاشق فیلم‌های ترسناک هستم واقعا دیدنش سخت. داستان خیلی خوب میره جلو، ریتم خیلی خوبی داره، بازی بازیگرا خیلی خیلی خوبه. این خواهر برادر فوق‌العاده بازی میکنن توی فیلم. چیز زیادی نمیتونم راجع به فیلم بهتون بگم، راجع به داستان فیلم بهتون بگم. فقط همین رو بهتون بگم که یکی از بهترین فیلم‌های 6 ماه گذشته است و قطعاً از بهترین ترسناک‌های امسال هستش. به این 2 تا برادر خیلی امیدوارم و منتظر فیلم بعدیشون هستم. برم ببینم چیکار میکنن. پس حتما این فیلم رو ببینید. Bring her back. برش گرد. و فیلم شماره 1 به نظر من بهترین فیلمی که توی این چند ماه گذشته اومد. انیمیشن Predator Killer of the Killers. غارتگر، قاتل قاتلان. یه انیمیشن فوق‌العاده. ما همیشه فیلمای غارتگر رو وقتی میدیدیم اون هیولا داشت انسانا رو شکار میکرد، ولی توی این انیمیشن خودشونن که شکار میشن و این داستان رو خیلی جالب کرد. فیلم به کارگردانی دن ترکتنبرگ. یک بار راجع به این کارگردان صحبت کرده بودیم، یه ویدیو ساخته بودیم راجع به 3 تا فیلم. 10 Cloverfield Lane یکی از اون نابودش. فیلمایی با محوریت ساینس فیکشن. دوباره لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. این آقای ترکتنبرگ فیلم پری، فیلم قبلی که راجع به دنیای غارتگر بود رو ساخته. این انیمیشن هم ساخته. 3 تا 4 ماه دیگه هم یه فیلم غارتگر دیگه داره میاد، اونم داره میسازه. یعنی کمپانی کلا داده غارتگر رو دست این آقا، گفته بیا ببینم چیکار میکنی. کلا یه جون تازه بده بهش و داره یه جون تازه میده بهش. انیمیشن فریم ریت پایینی داره، مثل تقریبا انیمیشن اسپایدرمنه. یکم اوایلش شاید چشمتون عادت نداشته باشه، ولی بعد از چند دقیقه بهش عادت میکنید. فیلم توی 3 پرده است. یه قهرمان وایکینگ، یه سامورایی و یه پسری که خلبان توی جنگ جهانی و هر کدومشون اتفاقاتی که با یه غارتگر، با یه دونه هیولای غارتگر دارن. دیالوگا خیلی زیاد نیست، صحنه‌ها فوق‌العاده زیباست، اکشنش چشم نوازه. یکی از بهترین انیمیشن هایی بود که من توی 1-2 سال اخیر دیدم. عالیه، اصلا انتظارشو نداشتم. مطمئنم شما هم خیلی خوشتون میاد. فوق العاده در اومده، مخصوصا اون قسمتی که هیولا با اون سامورایی میجنگه. استثنایی در اومده، قطعا از بهترین های ساله. خب این 10 تا فیلمی که توی 1-2 ماه گذشته با کیفیت خوب برای دانلود اومدن، حتما برای من کامنت بذارید از کدوم یک از این فیلم‌ها بیشتر خوشتون اومده. سعی میکنم مثل همیشه 3 شنبه و جمعه ها ویدیو داشته باشیم. خیلی خیلی خوشحال میشم. مثل همیشه منو ساپورت هم کنید، به دوستاتون معرفی کنید، کامنت برام بذارید یا هر جوری به هر طریقی که فکر میکنید این خانواده رو بزرگتر کنیم. امیدوارم روزهای خیلی خیلی خوبی داشته باشیم. در کنار هم سلامتی و لبخند روی لب آرزویی که براتون دارم. تا برنامه بعدی.